شاید نگفته که حالتو خراب نکنه. شاید اینو یه راز نگه داشته که تو حس بدی پیدا نکنی. یه چیزی این وسط مشخصه و اونم اینه که سنم نمیتونه همسر وسیم باشه. خیلی زود از علتی که پشت این داستانه سر در میارم. ببین، تو الان میتونی کل وضعیت رو برای کوثر تعریف کنی. بهشون بگو بابت این مسئله ناراحت نباشن. هرچی که هست صلاح خداست. بهتر نیست خودت دربارش با کوثر صحبت کنی؟ نه سمیرا، من قدرت و توان این کار رو ندارم، اما تو میتونی بهش بگی و آرومش کنی. بیا خودت بهش زنگ بزن.